26 مهر 1390 ساعت حدود 3 بعد از ظهر. یه پرواز عادی از مسکو حالا به آسمون جنوب تهران رسیده و داره برای نشستن ارتفاع کم میکنه. توی کابین این بوئینگ 727 94 مسافر کمربندهاشون رو بستن و منتظرن تا چند دقیقه دیگه روی باند فرودگاه امام بشینن. همه چیز کاملا آروم و روتینه. اما اون جلو توی کاکپیت ماجرا داره عوض میشه. کاپیتان شهبازی به همراه یه تیم پروازی خیلی با تجربه اهرام باز شدن چرخ‌ها رو میده پایین. صدای مکانیکی باز شدن چرخ‌ها میاد. اما روی پنل ابزار یه جایی کار میلنگه. توی هواپیما 3 چراغ سبز وجود داره که نشون میده 3 چرخ باز شدن و قفلن. تقریبا مثل چراغ روی داشبورد ماشین که بهت میگه درها درست بسته شدن. دقیقاً همینجا 2 چراغ مربوطه به چرخ‌های اصلی عقب روشن میشه، اما چراغ چرخ جلو تاریک میمونه. خلبان بلافاصله نشستن رو لغو میکنه و دوباره اوج میگیره. حالا این پرواز آروم با 113 نفر سرنشین رسما تبدیل به یه بحران هوانوردی شده. توی ارتفاع چند هزار پایی خلبان اهرم رو دوباره امتحان میکنه، اما زیر بدنه هیچ صدایی از قفل شدن چرخ‌های دماغه به گوش نمیرسه. آیا واقعا چرخ گیر کرده یا فقط یه سنسور ساده خرابه؟ برای فهمیدن کامل این قضیه کافیه کانال رو سابسکرایب کنید و تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. چرخ چه مشکلی براش پیش اومد؟ چرخ باز نشد. این چرخش بازه. هواپیما از مسیر فرودگاه خارج میشه و برج مراقبت اونو میفرسته سمت آسمون خلوت منطقه صافه. اونجا تو ارتفاع زیر 10,000 پا شروع میکنن به دایره وار چرخیدن تا از ترافیک بقیه پروازها دور بمونن و هم از اون طرف مشکل رو پیدا کنن. تیم پروازی میره سراغ کتابچه‌های اضطراری تا راه حل‌های جایگزین رو امتحان کنه. مهندس پرواز سیستم باز کردن دسته چرخ رو فعال میکنه. توی بوئینگ 727 یه سیستم کابلی وجود داره که اگه سیستم اصلی کار نکنه چرخ رو آزاد میکنه تا فقط با نیروی جاذبه بیفته پایین. تقریبا مثل وقتی که بند یک کرکره سنگین رو ول میکنی تا با وزن خودش بیاد پایین. دقیقاً همینجا مهندس اهرم دستی رو میکشه ولی باز هیچ اتفاقی نمیفته. چرخ‌های اصلی عقب کاملا باز و قفل هستن، اما جلوی هواپیما انگار طلسم شده. تیم پروازی حتی هواپیما رو یکم بالا و پایین میکنن تا شاید با این تکون‌ها چرخ‌ها رها بشه، ولی فایده‌ای نداره. الان میشه گفت که دقیقاً هیچ شکی نیست و هیچ قطعه‌ای اون زیر گیر نکرده و سنسورها هم سالم است. و حالا اینجا تمام راه حل‌های داخل کاکپیت به یه بن‌بست میرسه. وقتی آخرین اهرم دستی هم کاری از پیش نمیبره، خلبان میکروفون رو برمی‌داره. راهی نمونده جز این که کسی از بیرون با چشمای خودش زیر بدنه رو ببینه. دقیقاً همینجا خلبان میگه برج مراقبت آماده پرواز به ارتفاع خیلی پایین میشه. چرخ‌های ما رو نگاه کنید. هواپیما از محدوده انتظار بیرون میاد و مستقیم به سمت باند فرودگاه مهرآباد شیرجه میزنه. اما این بار قرار نیست بشینه. خلبان ارتفاع رو اونقدر کم میکنه که هواپیما فقط چند ده متر با زمین فاصله داره. تقریبا شبیه یه پرواز نمایشی خطرناک. به این کار میگن عبور کم ارتفاع. هدف اینه که آدم‌های توی برج مراقبت بتونن با چشم و دوربین‌های دوچشمی دقیقاً زیر هواپیما رو ببینن. هواپیمای چند تونی با صدای کرکننده‌ای که داره از روی باند رد میشه. از پایین کاملا واضح است. 2 چرخ عقب باز شدن و مثل یه پایه صندلی آویزونن، اما زیر دماغه فقط یه خط صاف و یه در بسته است. همون دربی که چرخا باید ازش بیرون میومد، ولی محکم چفت شده. چند ثانیه بعد پیام تلخ برج مراقبت توی هدفون خلبان میپیچه. برج مراقبت صحبت میکنه. چرخ‌های اصلی باز هستن، اما محفظه چرخ جلو کاملا بسته است. هیچ چرخی رویت نشد. دقیقاً همینجا آخرین امید این که شاید سنسور اشتباه کرده باشه از بین میره. اما یه نکته پنهان اینجاست. اونم این که شانس آوردن که چرخ کج یا نیمه باز نمونده. وگرنه موقع نشستن مثل یه میخ توی آسفالت گیر میکرد و کل هواپیما رو واژگون میکرد. حالا صورت مسئله کاملا روشنه. اونا باید حتما روی همون دماغه فلزی فرود بیان. پیام برج مراقبت هم کوتاه بود. چرخ جلو اصلا بیرون نیومد. اینجا خلبان دوباره گاز موتور رو میکشه و اوج میگیره. حالا باید توی چند دقیقه انتخاب میکردن که کجا و چطور روی آسفالت بشینن. حالا که معلوم شد چرخ جلو در کار نیست، یه دوراهی بزرگ جلوی خلبان سبز میشه. اونم اینکه کجا باید فرود بیان. مقصد اصلیشون یعنی فرودگاه امام خمینی توی جنوب تهران اون موقع فقط یه باند فعال داشت. اگه یه بوئینگ چند تونی همون وسط مینشست و زمینگیر میشد،
مثل این بود که تنها راه ورود و خروج هوایی کشور رو کاملا ببندی. پس نگاه‌ها میره سمت مرکز شهر، یعنی فرودگاه مهرآباد. چون مهرآباد 2 تا باند موازی داره، یعنی اگه یه باند بسته بشه، پروازها میتونن از باند کناری ادامه پیدا کنن. این به خاطر خیلی مسائل بود. به خاطر اینکه از نظر سیاسی وقتی که ما رو باند میشینیم، چون هواپیما چرخ دماغه نداشت، اون باند بسته میشد. فرودگاه امام فرودگاه اینترنشناله. هر هواپیمای خارجی میومد باید دایورت میکرد میرفت یه جای دیگه، چون دیگه نمیتونست بشینه. پس من ترجیح دادم بیام فرودگاه مهرآباد، اون فرودگاه بین‌المللی رو نبندم که از نظر سیاسی به ضرر کشورم بشه. مهرآباد یه برگ برنده دیگه هم داشت. آشیانه اصلی ایران ایر همونجا بود و تیم‌های آتش نشانی هم تجربه بیشتری داشتن. و حتی بیمارستان‌های بزرگ شهری هم فقط چند دقیقه با باند فاصله داشتن. پس با یه حساب و کتاب سری، خلبان با برج مراقبت هماهنگ میکنه و باند 29 چپ مهرآباد با حدود 4 کیلومتر طول میشه هدف نهایی. جالب اینجاست که بعد از حادثه اون باند واقعا 5 ساعت بسته موند. اما چون فرودگاه 2 باندی بود، پروازهای دیگه بدون مشکل انجام شدن. مهرآباد انتخاب شد و همه میدونستن که قراره چه اتفاقی بیفته. اما هنوز یه مشکل خیلی بزرگتر وجود داشت. توی بالهای این هواپیما 10 تن بنزین به شدت قابل اشتعال وجود داشت. فرود اومدن با این حجم سوخت روی یه دماغه فلزی، یعنی بازی با یه آتش خیلی بزرگ. چون این هواپیما لو وینگ هستش، بالهاش به طرف پایینه، بالش میخوره زمین و شما میدونید اگه بخوره زمین توش 3 تن بنزینه. 3 تن بنزین یعنی حداقل بنزینی بود که داشتیم، چون من همه رو سوزونده بودم. بیشتر از اون یعنی بنزین ته باک. بنزین ته باک یعنی بیشتر از اون بسوزونم موتورام خاموش میشه. یعنی این مینیمم سوختی بود که من باید می‌داشتم و داشتم. و شما میدونید دماغه هواپیما که افتاد زمین، از اونجا چون آلومینیوم با آسفالت روی باند سابیده میشد و یه حالت جوشکاری مانند جرقه ها و آتشی که شما میدونید هواپیما با اون وزنش و سرعتش و نمیدونم با اون هیکلش وقتی که اونجا رو میذاری زمین دماغه هواپیما رو، حالت تنور مانند آتش از اونجا میاد بیرون. حالا هواپیما داره میره سمت مهرآباد، اما یه مشکل بزرگ است. وزن هواپیما خیلی زیاده و باک‌ها پر از سوختن. اگه با این وزن و این همه بنزین بخوان روی بدنه بشینن، احتمال آتش سوزی وحشتناک بالاست. واسه همینه که خلبان دوباره شروع میکنه به چرخیدن توی آسمون غرب تهران تا سوخت اضافه رو بسوزونه و هواپیما رو سبک کنه. این دقیقاً همون جاییه که شایعه خیلی معروف شکل گرفت. خیلی فکر میکردن خلبان هواپیما رو تا آخرین قطره سوخت پرواز داد. اما این یه افسانه است. خلبان هیچ وقت باک رو کاملا خالی نمیکنه. برای مثال اگه موقع نشستن مشکلی پیش بیاد و مجبور بشن دوباره اوج بگیرن، بدون بنزین موتورها خاموش میشن و هواپیما مثل یه تکه آهن میفته پایین. در واقع اونا باید سوخت رو تا یه مرز ایمن کم میکردن. همزمان توی کابین مسافران التهاب به اوج خودش رسیده. مهماندارا دارن به همه یاد میدن چطور دستاشون رو روی سرشون بذارن و بین پاهاشون خم بشن. همون حالت پناه گرفتن موقع ضربه. 20 دقیقه چرخیدن توی آسمون. عقربه سوخت سنج رو پایین و پایین‌تر میاره تا اینکه عقربه روی یه عدد ایمن متوقف میشه. اونم حدود 2.5 تن سوخت. این یعنی هواپیما به سبکترین وزن ممکن رسیده و در این حال اونقدر بنزین داره که اگه لازم شد بتونه یه بار دیگه دور بزنه. میشه گفت که عقربه سوخت روی همون مرز طلایی ایستاد و بعدش خلبان هواپیما رو به سمت باند مهرآباد برگردوند. حالا همه چیز فقط به همون چند ثانیه برخورد با زمین بستگی داره. بوینگ 723 دقیقاً روبروی باند 29 چپ مهرآباد تراز میشه. کنار باند ماشین‌های آتش نشانی و امدادی آماده بدترین حالت ممکن هستند. هواپیما با سرعت حدود 227 کیلومتر بر ساعت به آسفالت نزدیک میشه. خلبان فرمان رو به سمت خودش میکشه تا دماغه رو بالا نگه داره. کاری که توی هوانوردی بهش میگن فلر. چند ثانیه بعد چرخهای اصلی عقب با نرمی تمام سطح باند رو لمس میکنن. اونقدر نرم که خیلی‌ها توی کابین فکر میکنن چرخ جلو هم باز شده و همه چیز عادیه. اما بیرون از هواپیما منظره عجیبیه. این هواپیمای چند تنی داره فقط روی 2 تا چرخ عقب روی آسفالت میچرخه، در حالی که دماغش مثل یه پرنده رو به آسمون معلقه. زیر اون دماغه هیچ تکیه‌گاهی نیست. حالا خلبان داره با تمام توان فرمان رو عقب نگه می‌داره تا نیروی باد زیر بالها جلوی افتادن دماغه رو بگیره. درست مثل وقتی که دستت رو از شیشه ماشین میبری بیرون و باد اون رو بالا نگه می‌داره. اینجا ترمزهای معکوس روی موتور و صفحه‌های روی بال باز میشن تا هواپیما رو متوقف کنن. اما اینجاست که یه نبرد نابرابر بین خلبان و فیزیک شروع میشه. چند صد متر اول
هواپیما مثل یه پرنده فقط روی 2 چرخ عقب دوید، اما سرعتش داشت، کم کم افت می‌کرد و از اون طرف جاذبه دماغه چند تنی رو با قدرت به سمت زمین می‌کشید. هواپیما روی 2 چرخ عقب داره با سرعت پیش میره، اما یه قانون ساده توی فیزیک است که نمیشه دورش زد. بادی که زیر بالها و دم هواپیما میپیچه و دماغه رو بالا نگه میداره، فقط تا وقتی قدرت داره که سرعت بالا باشه. عقربه سرعت از 227 کیلومتر بر ساعت و به حدود 111 کیلومتر میرسه. توی این سرعت فشار هوا روی بالچه‌های عقب تقریباً 75% کم میشه. یعنی فرمان خلبان دیگه زور نگه داشتن اون غول چند تنی رو نداره. خلبان میدونه که اگه بیش از حد مقاومت کنه، باد یهو خالی میشه و دماغه مثل یه سنگ سنگین محکم میکوبه روی زمین. پس خلبان اون قانون جاذبه رو نمیشکنه، فقط باهاش راه میاد. خیلی آروم و کنترل شده. اجازه میده دماغه بیاد پایین و روی سطح باند بشینه. برخلاف فیلم‌های هالیوودی، خبری از انفجار وحشتناک نیست. اما زیر بدنه پر از جرقه‌های نارنجی و دود سفید میشه. درست مثل وقتی که یه تکه آهن رو محکم روی آسفالت بکشی. اینجا فلز روی آسفالت کشیده میشه و جرقه‌ها به هوا میرن. اما خطر اصلی تازه آغاز شده. هواپیما هیچ چرخی جلوی خودش نداره و این یعنی هیچ فرمانی برای مستقیم موندن در کار نیست. سرعت هواپیما حالا رسیده به زیر 70 کیلومتر بر ساعت. اینجا همون جاییه که بالچه‌های عمودی روی دم، یعنی همون چیزی که مثل سکان کشتی‌ها هواپیما رو چپ و راست میبره، ولی اینجا دیگه کار نمیکنه چون بادی بهش نمیخوره. از اون طرف چرخ جلویی هم در کار نیست که بشه باهاش روی زمین فرمون داد. پس اگه هواپیما حتی یه ذره کج بشه، میتونه از باند خارج بشه و بالش به زمین گیر کنه. حالا خلبان باید فقط با ترمزها هواپیما رو مستقیم نگه داره. خلبان از تکنیکی استفاده میکنه که بهش میگن ترمز نامتقارن. داستانش خیلی ساده است. فکر کن سوار یه چرخ دستی هستی. اگه فقط ترمز چرخ راست رو بگیری، چرخ دستی میپیچه به سمت راست. خلبان هم دقیقاً همین کار رو میکنه. هر وقت میبینه که دماغه داره سمت راست کشیده میشه، پدال ترمز سمت چپ رو فشار میده. توی این ثانیه‌های آخر، ترمز دیگه فقط برای کم کردن سرعت نیست. ترمز تبدیل میشه به تنها فرمون هواپیما. خلبان اونقدر دقیق پدال میزنه که بوئینگ 727 با اون جثه غول پیکرش دقیقاً روی خط سفید وسط باند میمونه. به صورت ساده، اینجا ترمز مثل سکان کشتی کار کرد. چند متر بعد، هواپیما کاملا متوقف شد و یه سکوت کاملا عمیق همه جا پیچید و بعدش صدای ماشین‌های آتش نشانی به گوش میرسید. هواپیما حالا وسط باند 29 چپ کاملا متوقف شده. دماغش مماس با آسفالت و ماشین‌های امدادی دورش حلقه زدن. خلبان بلافاصله دستور میده موتورها کاملا خاموش بشن و عملیات تخلیه اضطراری شروع بشه. درهای هواپیما باز میشن و سرسره‌های بادی نجات مثل یه بالش شیبدار بزرگ بیرون میپرن. مسافرها یکی یکی سر میخورن پایین و میدون روی چمن‌های کنار باند. توی کابین خبری از جیغ و فریاد یا هل دادن نیست. مهماندارا اونقدر مسلط و آروم کارشون رو انجام میدن که همه چیز توی چند دقیقه تموم میشه. همزمان ماشین‌های آتش نشانی برای پیشگیری روی بدن و زیر دماغه که حسابی داغ شده بود رو فوم سفید میپاشن تا جلوی هر جرقه یا آتش‌سوزی پنهانی رو بگیرن. وقتی همه چیز آروم شد، آمار نهایی رو اعلام میکنن. یه آماری که شبیهش توی تاریخ هوانوردی خیلی کم پیدا میشه. اونم این که تمام 113 سرنشین پرواز، یعنی 94 مسافر و 19 خدمه، صحیح و سالم از هواپیما خارج شدن. بدون حتی یه خراش کوچیک. 113 نفر سالم روی چمن‌های مهرآباد ایستاده بودن. اما وقتی دود فرودگاه کنار رفت، پرونده این پرواز وارد فصل تازه‌ای شد. بعد از این فرود عجیب، خلبان پرواز حسابی معروف میشه و خیلی ازش به عنوان یه قهرمان تک و تنها یاد میکنن. اما واقعیت ماجرا اینه که اون روز یه کار تیمی بی‌نقص بین تیم کاکپیت و مهماندارها بود که جلوی اون فاجعه رو گرفتن. درباره دلیل باز نشدن چرخ‌ها هم چرخ چه مشکلی براش پیش اومد؟ چرخ باز نشد. این یه مسئله فنی بود، مسئله تکنیکی بود و یک خلبان معمولا آماده هستش. همینطور که گفتم، اگر خلبان این توانایی، این ابیلیتی رو نداشته باشه هواپیما رو فرود بیاره، تحت هر شرایطی هیچ وقت اون هواپیما رو پرواز نمی‌کنه. خیلی‌ها فکر می‌کردن هواپیما بعد از کشیده شدن روی آسفالت کاملا اوراق شده و دیگه به درد نمی‌خوره. اما برخلاف تصور همه، آسیب خیلی جزئی بود و فقط پوسته زیر دماغه خراش برداشت. مهندسای ایران ایر همونجا توی آشیانه مهرآباد دست به کار شدن و هواپیما رو تعمیر کردن. در واقع بهترین مدرک برای اینکه اون فرود چقدر دقیق و کنترل شده بود، سخنرانی‌ها یا مدال‌ها نبودن، بلکه 6 ماه بعد، تو اردیبهشت سال 91، دوربین‌های فرودگاه مسکو یه تصویر بی‌نظیر ثبت کردن. اونم همون بوئینگ 727 تعمیر شده بود و دوباره داشت توی همون مسیر پرواز می‌کرد که قبلا از حادثش عبور کرده بود. اگه بررسی علمی و بدون اقرار حوادث واقعی هوانوردی براتون جذاب بود، این ویدیو رو لایک کنید و نظرتون رو درباره این مدیریت بحران برامون بنویسید.
و تا ویدیوی بعدی مراقب خودتون باشید و تا اون موقع بدرود.